اسب سید محمد حسینی عزیز، لیدری استارت، اسب تمام ریستارتی ها، اسب شاه شاهان، اسب سوسای اویاما. سوسای اویاما میگه از فلسفه کنفوسیوس و مثل تمام اساتید بزرگ سرزمین پارس، تمام عارفا، تمام صوفیا گفتن هر چیزی، اویاما میگه هر چیزی تو این دنیا یه مزه داره، چه ببینی، بشنوی، بو کنی، بچشی، گوش بدی، حالا هر چی یه مزه داره. میگه مرگ هم یک مزه داره. میگه اما من تو زندگی میخوام مرگ رو یک بار مزه کنم یا بچشم، نه میلیاردها بار. اسب سوسای اویاما. من پارسم عزیز، نه ایرانی. I'm not Iranian. I'm Persian. Ich bin Perser. اسب همه.